خودتون کلی سوالات از من و امید داشتید و امروز تصمیم گرفتیم که به تمام این سوالا جواب بدیم. امید تمامشون؟ بله، یه استوری خوشگل توی پیج اینستاگراممون یعنی امید و مهران گذاشتم، کلی سوال هست. آماده بریم براشون؟ آقا لیتس گو. بریم برای اولین سوالمون. پارسا نعمتی پرسیده امید نظرت راجع به کونیک اک چیه و چرا هیچ وقت تو نمایشگاه یه دونه ازش نداری؟ کونیکسک ماشین خیلی خفنیه به نظر من، ولی یه لول هنوز از بوگاتی پایین‌تره. کونیکسک مثلا ریخت ماشین خیلی باحاله، هنوز یکم اگریسیو تره از بوگاتی، ولی به کیفیت بوگاتی و اسم بوگاتی هنوز نمیرسه. سوال بعدی محسن پرسیده شغل باباهاتون چی بوده؟ تا موقعی که ما ایران بودیم بابام افسر نیرو هوایی بود، خلبان بود. بعد اومدیم آلمان، خب دیگه دست به هر کار باید میزد که اموراتمون بچرخه دیگه. اوایلش یکم تو خرید و فروش ماشین بود، بعدش رفتیم تو خرید و فروش دستگاه ساختمان سازی تا دیگه بازنشسته شد. بابای منم کارمند بازنشسته مخابرات بود. بعد که بازنشسته شد درآمدش کافی نبود، رفت تو کار خرید و فروش املاک، برشکست شد. بعد رفت تو کار خطاط کامپیوتر، برشکست شد. بعد رفت دست فروشی کرد. امید یه سوالی هست امیر محمد پرسیده. امیر محمد دهن سرویس بپرسم واقعا. نوشته بوگاتی مال شرکت تسلاس یا ایران خودرو؟ ایران خودرو. اصلا تصورش هم سخته. بعد بوگاتی شیرون وانت مثلا میزد. داوودیا نوشته که مهران چرا مثل امید شروع به خرید و فروش ماشین نمی‌کنی؟ با تسلا شروع کن، شریکی با امید. خب این سوال جالبی نیست، چون که اول از همه به نظر من آدم وقتی که یه کاری داره انجام میده خیلی باید تمرکزش رو بذاره رو اون کار. و الان کاری که من دارم انجام میدم یوتیوبه و از اون طرفم خرید و فروش ماشینم الکی نیست. مثلا من هر روز میام اینجا بازم خیلی چیزای جدید یاد میگیرم، ولی میدونم که اگه بخوام همچین کاری بکنم مثلا امید خب کسی که 100% پشتمه مشکل نیست، ولی خب به نظرم الان وقتش نیست. سوال بعدی رو وحید نوشته که چطور میشه از نمایشگاه امید بازدید کرد؟ من اومدم تا جلوی درب نمایشگاه ولی راه ندادن. رئیس جمهور رو راحت‌تر میشه دید. خب ببین ما خب یه چیزی حدود 50 میلیون یورو ماشین تو نمایشگاهمون گذاشتیم. ایمنی نمایشگاه باید اصلا خیلی بالا باشه به خاطر بیمه، به خاطر سکیوریتی، به خاطر قانونایی که حتی پلیس واسه ما میذاره. ما باید مثلا در رو همیشه بسته نگه داریم و بدون اینکه یه شخص زنگ بزنه و اپاینتمنت از ما بگیره، وقت از ما بگیره، هیچ شانسی ما اصلا اجازه نداریم کسی همینطوری راه بدیم تو نمایشگاهمون. مثلا من حتی دیدم چند تا بینندم اومده بودن، ولی مثلا من اونجا بودم میدونستم امید تایم داره آوردمشون داخل، ولی وقتی هم که امید تایم نداره یا مثلا من نیستم و تایم ندارم خب نمیتونیم ببینیم. نه اصلا چند روز پیش یه خواننده خیلی خیلی معروف آلمانی پیشمون بود تو نمایشگاه، شریکم شناختش آوردش تو، بعدش طرف به ما گفت سومین بار اومدم دم نمایشگاهتون، دوباره منو راه ندادن. سومین باره. نه ولی اصلا باید اینطوری باشه. منم خیلی دوست داشتم بیشتر مثلا بتونم با اونایی که مثلا دوست دارن ما رو ببینن تماس داشته باشم، ولی واقعا نمیشه. واقعا خیلی شلوغ میشه نمایشگاه، بعدش هیچ کس دیگه نمیتونه اینو کنترل بکنه. بعدش خب حقیقتش هم کنار خیلی آدمای خوب آدمای بدی هم هستن و ما به این راحتی نباید درو باز بکنیم واسه همه. بچه‌ها خودتون تصور کنید مثلا 20 نفر میاد داخل نمایشگاه، با اینکه اینجا همه جاش دوربین داره، ولی یه نفر کنار ماشین رد میشه، یه کلید در میاره، یه خط میندازه. بعد یه چیزی هم که هست بچه‌ها، شما یوتیوبرای دیگر هم نمیرید دم در خونه‌شون اگه آدرسشو داشته باشی زنگ بزنی بیا پایین. و درسته که مثلا ما الان کارمون اینجوری که آدرس ها رو هم مثلا قایم نمی‌کنیم یا مثلا امید نمایشگاهشو همه بلدن، ولی خب دیگه یه ذره حریم خصوصی هم به نظرم نه، ولی به نظر من یه کاری که حتما باید بکنیم در آینده اینه که مثلا این روزهای مخصوص روشن بکنیم واسه بیننده‌هامون، که مثلا بگیم اون روزا واسه بیننده‌هامون هستن که درا رو باز می‌کنیم، ولی اونم مثلا اول باید مثلا اسنویسی بکنن، بعدش اونایی که اسنویسی کردن میتونن بیان پیشمون اون روز. راستی اینم بهتون بگم که ماه دیگه، البته ماه دیگه تقریبا 6 هفته دیگه توی استانبول هم یه میتینگ داریم که بعداً توی ویدیو دیگه کاملا راجبش توضیح میدیم. آریان پرسیده که امکان داره تو امید بیاید ایران؟ من خیلی دوست دارم برم ایران ان شاءالله به زودی. به نظر تو ولی چند سال پیش ایران بودی؟ من نبودم. 2022 ایران بودم. یعنی 3 سال پیش. 3 سال پیش. من آخرین بار 2014 بودم. من خیلی دوست دارم الان برم ایران، تهران رو بگردم، خوزستان برم. امیر حسین نوشته که سخت ترین و بهترین روزی که امید یا مهران داشته چیه؟ من شروع بکنم. من سخت ترین روزمو یادم نیست. من حتی دیروز یادم نیست چه اتفاقایی افتاده. نه من واقعا چیزای منفی رو خیلی زود فراموش میکنم. من با خیلیا مثلا به مشکل برخورده بودم، بعد یادمه کسایی که بیش از 1 سال باهاشون به مشکل برخورده بودم و یادم دیگه نیست چه مشکلی ما هم داشتیم. یعنی هیچ کینه‌ای هم تو دلم نیست. سخت ترین روز خب 100% روزی بوده که بابای خودم رو تو ایران خاک کردم. یعنی اون 100% سخت ترین روز زندگی بوده تا با. بهترین روز
فکر نمی‌کنم که میشه گفت فقط یه روز بهترین روز تو زندگیم بوده. من خیلی روزهای خوبی دارم و مثلا خب آدم هر چند سال یه بار یه پیشرفت دیگه‌ای میکنه. خب مثلا از گرفتن دیپلم تا لیسانس، فوق لیسانس، پیشرفت کاری که بکنی. خب مثلا من یادم اولین بار که یه ماشین 500,000 یورو فروختم، مثلا یه چیز در حدود 8 9 سال پیش بود. اون روز پیش خودم گفتم وای ببین من این ماشین 500,000 یورویی فروختم. خیلی خوشحال بودی دیگه. خیلی خوشحال بودم. فکر کردم این کار خیلی گنده کردم. رفتم رستوران جشن گرفتم. ولی مثلا اون روز خب رقمش واسه من خیلی گنده بود یه ماشین 500,000 یورو بفروشم، چون که من با ماشینای 1000 یورویی شروع کرده بودم. بعد رفتم تو نرخ مثلا ماشینای 20,000 یورویی، 50,000 یورویی، 100,000 یورویی. بعدش یهو مثلا یه ماشین 500,000 یورویی بفروشی، اون موقع واسه مثلا یه کار خیلی خیلی گنده بود. الان جزء کار روزانه‌مونه که ماشینای مثلا 300 400 700,000 یورویی روزانه میفروشیم. یعنی دیگه مثلا اون جذابیت رو مثل اون موقع نداره. الان مثلا یکی از کارمندام حتی مثلا یه ماشین 500,000 یورویی بفروشه، من فقط قراردادو میبینم میگم اوکی ماشین فروش رفت خیلی خوب. مثلا این ماشین 5 میلیون یورویی بفروشم واسم انقدر جذاب نیستش مثل اینکه مثلا اون موقع ماشین 500,000 یورویی فروختم. ولی مثلا چیزهای دیگه که الان خیلی ذوقشو دارم، مثلا کانال یوتیوب آلمانیمو برسونم به 1 میلیون سابسکرایبر. ببین من هدفم رو 100,000 تا بود، بعد به 100,000 تا که رسیدم 4 سال پیش احساس میکردم بهترین روزمه، ولی خیلی روز عادی بود. انسان هیچ وقت راضی نیست، همیشه هدفات میره بالا. راضی که هستم همیشه، اتفاقا بایدم راضی باشی همیشه از اون زندگی که داری و اون پیشرفتی که میکنی. یعنی همیشه باید خاکی بمونی، راضی باشی، ولی همیشه هدف داشته باشی، آروم قرار نداشته باشی. میدونی اوکی الان به یه جای رسیدم یا یه دیل خیلی گنده بستم یا مثلا تو یوتیوب یه فرمت خیلی خفنی دادم بیرون. فرض مثلا من الان تو کانال یوتیوب آلمانیم یه فرمتی دارم امید کافت اکسپرس، این ویدیو دارن همه سری میرسن به 1 میلیون ویو. واقعا باحاله. خودت هم یوتیوبری دیگه، میدونی ویدیویی داشته باشی که 1 میلیون ویو به بالا داشته باشه دیگه جزء هایلایت هاست. یعنی خیلی کار کردیم، خیلی هم ذوقشو کردم. مثلا تو اون لحظه که دیدم رسیدیم به 1 میلیون ویو، مثلا هی آپدیت میکردم اپمو که ببینم الان 985,000 تا 990,000 تا برسیم به 1 میلیون. ولی مثلا روز بعدش درجا دیگه فکرم اکتیو شد. اوکی حالا باید من چه کار بکنم که مثلا یه فرمتی بسازم که برسم به 5 میلیون یا 10 میلیون ویو، نه که حتی تکرارش بکنم، بهترش بکنم. منم بهترین روزم امید فکر کنم پارسال بود یا 1 سال و نیم پیش مامانمو دیدم بعد از 10 سال. این بهترین روزم بود. بعد داداشمو دیدم و شاید باورت نشه من یه مدت ورشکست بودم، مثلا یه شرکتی راه انداختم این یوتیوب، بعد درآمدم خیلی خوب شد و هم سر کار میرفتم، یوتیوب خیلی خوب بود تو اون تایمی که بچه‌ها فصل 1 رو ساختم. بعد یهو مثلا درآمدم خیلی زیاد شد، خیلی احساس حال داد بهم، مثلا جزء بهترین روزام بود. افتخار میکنم. مرسی. همچنین. سوال بعدی رو صدرا پرسیده، نوشته که آیا برای پول درآوردن و موفق شدن آلمان کشور مناسبی هست برای مهاجرت یا نه؟ واسه پول درآوردن مهاجرت بکنی بیای آلمان، من فکر می‌کنم نه. یعنی اگه بخوای تازه بیای آلمان، تازه اینجا تمام فوت و فن کارو یاد بگیری، زبانو یاد بگیری، اینا خیلی سخته. اتفاقا کشورهای دیگه هستن که خیلی سریعتر میتونی فعال بشی، مثلا امثال دبی. فکر می‌کنم مثلا واسه ایرانی‌ها خیلی بهتره آدم مثلا به دبی مهاجرت بکنه و اونجا پیشرفت کاری بکنه، چون که آلمان واقعا یعنی مثلا تا اون روزی که مثلا 100% مسلط نباشی رو زبانشون، رو قوانینشون، حتی خودشون هم تو رو زیاد قبول ندارن. برعکس ولی اگه مثلا تو آلمان بزرگ شده باشی، تو سیستم مدرسه‌شون رفته باشی و اینا تمام این پروسه ها رو پشت سر گذاشته باشی، آره آلمان یه کشور خیلی خوبیه واسه بیزنس کردن، چون که از خیلی لحاظ خود دولت حتی کمکت میکنه. تو اینطوری نگاه می‌کنی یعنی باید بلد باشی با این سیستم کار بکنی، کمک هم میتونی بگیری از دولت، ولی در عوض مالیات آلمان واقعا سنگینه. یعنی ما رو هر پولی که در میاریم 50% مالیات داریم میدیم. مثلا اگه آخر سال 100,000 یورو پول درآورده باشی، 50,000 تاشو باید بدی مالیات، ولی در عوض اعتبار میگیری. با اون اعتبار میتونی بری بانک مثلا وام بگیری، ساختمون بخری، خونه بخری. آره وامای خوبی میدن با نزول خیلی پایین. مثلا وام خونه یه سیستمی آلمان داره که تو خونه مجانی میتونی بخری، یعنی یه خونه رو قسطی برمی‌داری، بعد مستاجرت، یعنی کسی که تو اون خونه میاد کرایه میکنه، پول قسط وام تو میده. آره یعنی مجانی ور نمیداری، با 100% وام ورش میداری. ولی کلا نه، واقعا من فکر نمی‌کنم واسه مهاجر آلمان یه کشوری باشه که مثلا خیلی خفن بتونی مثلا پیشرفت بکنی. در حد این که مثلا بتونی مهاجرت به آلمان بکنی و مثلا در عرض مثلا 2-3 سال زبانو یاد بگیری و مثلا بری توی شغل خیلی عادی یا معمولی. آره. یه زندگی
زندگی امن اوکی سیف داشته باشی آره، ولی مثلا اینی که مثلا خیلی خفن به عنوان مهاجر بتونی پیشرفت بکنی، حالا من نمیدونم تو نظرت چیه، تو مهاجرت کردی، من آلمان بزرگ شدم. اوکی، نظر من اینه که اگر خانواده پولدار داری 100% آلمان به درت نمیخوره، چون اگه بیای اینجا واقعا اسیر میشی، زبانو بعد یاد بگیری و دیگه مثلا از قبل یه چیزی داری اینجا به درد نمیخوره. مثلا کشوری دیگه مثلا بری انگلیس، بری آمریکا، بری دبی خیلی به نفعته. ولی اگر خانواده‌تون خیلی وضع مالیش ضعیفه، یعنی اگه تو مثلا واقعا وضع مالیتون خوب نیست و میخوای بیای توی کشور که از زیر صفر شروع بکنی، آلمان تو کل دنیا به نظر من بهترین کشوره، چون که هیچ کس رو اینقدر ساپورت نمیکنه. خب ولی اون کسی هم که خیلی ضعیفه به یه جایی میرسه تو زندگیش و از یه جایی به بعد پراتو میچینه. خب رضا نوشته که 5 تا ماشین مورد علاقه مهران امید میدونی من سوجه شدم، من سمت هر ماشینی میرم میگم ماشین مورد علاقه هفته به هفته خرابت میکنن. یکی استوری گذاشته بود میگم معلم گفته سوال کنکور خیلی آسونه، سوال کنکور ماشین مورد علاقه مهران چیه؟ فقط خندیدم. ببین من خیلی نمیدونم شخصیتم اینجوری که خیلی کنجکاوم، بعد همه چیز پسندم، دوست دارم همه چیز رو امتحان کنم، بعد همه ماشینا رو دوست دارم، لامبورگینی دوست دارم، مثلا فراری دوست دارم، واقعا موستانگ دوست دارم، دوج دوست دارم، رولز رایس دوست داری؟ آره دوست دارم، آره بوگاتی، بوگاتی حال میکنی با همه؟ نه واقعا خیلی دست درد نکنه. آستون مارتین دوست دارم، ازت دارن چیز میکنن. ولی الان تسلا و آستون مارتین نمیدونم چرا دوستش ندارم. تسلا دوست داری؟ تسلا باش خرم. 5 تا ماشین مورد علاقه، اولینش لامبورگینی هوراکان، ایو اسپایدر، هنوز که هنوزه. با اینکه رئوولتو رو سوار شدیم؟ بازم هوراکان. رویز رویز کالینن شاسی بلند خیلی دوست دارم، لامبورگینی اوروس دوست دارم، خب 100% بوگاتی. ماشین پنجم هم نمیگم، ول کن، همه ماشینا رو دوست دارم. تو چی بگیر به جاش؟ من اگه به من بگی یه گاراژ بساز و 5 تا ماشین اجازه داری بذاری تو اون گاراژ، 100% یه بوگاتی شیرون واسه مثلا به عنوان مثلا خاص‌ترین ماشین توی کالکشن، مثلا از ماشینای میلیونی بوگاتی شیرون رو ترجیح میدم به مثلا کوینیکس اگ یا لافراری یا ماشینای دیگه. واسه ماشین روزانه یه لامبورگینی اوروس، یه لامبورگینی رئوولتو واسه آخر هفته، یه بنز SLS 100% SLS کوپ. ببین هنوز یه ماشین مونده، یه ماشین که مونده من دوست دارم اون یه دونه ماشین یه چیز خیلی کلاسیک باشه، مثلا یه SL گالوین 50 سال پیش ساخته شده این ماشین، بنز SL گرونه، ولی انقدر گرونه هم نیستش، مثلا تو مایه‌های بگو 2-3 میلیون یورو. بچه‌ها اینقدر گرون نیست، فقط 2-3 میلیون پولشه، درسته؟ مثلا 200-300 میلیارد. یه ماشین کلاسیک قشنگ آدم داشته باشه که باش مثلا بعضی وقتا جای کلاسیک میره با اون بره. من ماشین 50 انتخاب کردم. بیوک ماشین بابام بود، خیلی دوست دارم داشته باشم. بچا بیوک تو ایران هم هست، اینجا نیست. مستر مهدی نوشته که یه ویدیو بذارید 206 رو توش نابود کنید. اتفاقا همچین ایده‌ای هم دارم. دقیقاً قراره که 206 رو با بیننده ها نابودش کنه و ویدیوش فکر کنم تا چند ماه دیگه بیاد بیرون. اهورا نوشته چرا BMW تست نمی‌کنید؟ اهورای نامرد، ما تست کردیم، BMW سری 7 هم تست کردیم. تا زیر پامه. هنوز ویدیو رو ندیدی، الان بعد این ویدیو میتونی بری اونو ببینی. من 3 تا ماشین داشتم واسه انتخاب کردم. یه بنز 580 مایباخ، یه رولز رایس فانتوم بود و BMW 750 که من BMW 750 رو انتخاب کردم. BMW بعدی هم که قراره تست بکنیم بچه‌ها خیلی هم نوشته بودید، ولی M5 ولی امید میگه M5 تو ایران طرفدار نداره. طرفدارای M5 یا M4 کامنت ها رو بتره کنن که ماشین بعدی اونو تست کنه. سوال بعدی رو عباس نوشته، مهران کی می‌خوای ماشین رو عوض کنی؟ خب سوال خیلی خوبیه، فکر کنم یه چند ماه دیگه ماشینم عوض می‌کنیم. چه ماشینی در نظر داری؟ ببین نمی‌خوام اسپویل کنم، ولی با هم یه سری دنبال چند تا ماشین گشتیم، ولی من هر روز نظرم عوض میشه. بگم مدلشو؟ نه میخوای نگیم که دنبال فورد موستانگ و پورشه کاین گشتیم. کیزد نوشته که چرا امید یه ماشین بهت هدیه نمیده. اول از همه خب بچا اینجا که خیریه نیست، امیدم ماشینایی که داره که اصلا حرفا چیه، نمایشگاه 120 تا ماشین. نه قربونت برم، مرسی. ولی سوال اینه که بچا توی زندگی، خب من اینو دیدم خیلی مثلا متوجه نشدن، توی زندگی آدم باید برای چیزایی که داره تلاش بکنه، هیچ چیزی مجانی به دست نمیاد و حتی اگه همین الان نه امید، حالا یه شخص دیگه یا هر کس بیاد به من میگه که بیا اینو من بهت مجانی میدم، مثلا من خودم به شخصه قبول نمیکنم، چون یه جوری شخصیت و غرور هم میره زیر سوال. البته اینا همه بیننده‌ها بگم، خب مثلا منم تو زندگیم همیشه آدمایی هستش که از خودت بزرگتر هستن یا الگوت هستن، همیشه مثلا میگه آره من خودمو برسونم به فلان شخص، به فلان شخص و اینا. یه چیزی که من میتونم بهت بگم اینه که به شخص‌های بزرگم رسیدن دلیل نمیشه که مثلا اون شخص رو بیاد یه چیزی به تو هدیه بکنه یا مثلا بگه اوکی من تو رو خیلی دوست دارم، من خیلی پول دارم، حالا بیا این 1 میلیون یورو واسه
تو، ولی چیزی که هستش اون شخصی که مثلا از تو بالاتر یا خودش رو سریعتر به جای رسونده، همین که اون وقت رو واسط میذاره، خب که تو اون شانس رو داری مثلا از حرفاش یاد بگیری یا به حرفاش گوش بکنی، یا مثلا بهت یه چند تا هشدار میده که مثلا برو تو زندگیت این کارو کنی اون کارو کن. همون حرفاست که اگه خودت زرنگ باشی و تلاش بکنی، خودت میتونی به جای برسونی و به اون ماشین دلخواد برسونی. چون که هیچ وقت از کسی انتظار نداشته باش چون که خودش داره یا خودش رو به جای رسونده، حتی از فامیل خودت. حالا موظف واسه تو یه کاری بکنه، هیچ کس واسه کسی دیگه موظف نیست. دقیقاً حرفی که امید زد همین مثال داری میگی که یکی هست که میاد ماهی بهت میده، یه بار میخوری سیر میشی، خب بر روز بعد گشنه‌ای. یکی هم هست که میاد ماهیگیری رو بهت یاد میده که میتونی تا آخر عمرت مثلا اینجوری برای خودت هر روز غذا پیدا کنی. ببین یکی از شخصیتاتو که من فکر کنم 4-5 ماه طول کشید شناختم اینه که حسود نیستی. اصلا حسود نیست. اینم از اونجایی فهمیدم که مثلا خیلی از دوستات، مثلا بچه‌ها امیدم الان جزو یکی از موفق ترین یوتیوبرهای آلمانه. بعد خیلی از دوستاش که مثلا یوتیوبشون ضعیف‌تره، من دیدم امید به صورت مستقیم و غیر مستقیم خیلی بهشون کمک میکنه. مثلا نمیاد بگه که نه من به این کمک نکنم، از من بزنه جلو. و این شخصیتت بود که دیگه مثلا اون موقع برام ثابت شد. نه اتفاقا برعکس، مثلا تو خود چنل تیمی فکر میکنه. دقیقاً مثلا تو خود چنل یوتیوب خودم کاراکتر داره میسازیم دور خودم. خب مثلا امثال سرکان، مثلا حتی مثلا سرکان کارهای فنی واسه اون انجام میده، ماشینا رو چک میکنه، تو که حتی تو اون اپیزودهای ایرانی هم که ماشین میخریم از مشتریامون سرکانو میبینه بیننده همیشه. من یادمه مثلا این چیزا حدود 1 سال پیش بود، گفتن سرکان من یه فرمتی در نظر دارم میخوام بیارم تو اون فرمت و بهت قول میدم که تو با اون فرمت خیلی معروف میشی و خیلی رشد میکنی. مثلا پارت معاینه بدنیو که آدم چک میکنه خودم من میتونستم انجام بدم، ولی دوست داشتم یه شخص دیگه انجام بده. خب افتاده بشه توی دقیقاً. و مثلا الان بعد 1 سال بعضی بیننده هستن که فن سرکانن به طور کل، زیر ویدیوهای خودم مینویسن امید خیلی باحاله ولی ما از همه بیشتر سرکانو دوست داریم. مثلا من تو اون لحظه نمیام مثلا بگم وای چنل خودمه، مردم کسی دیگر رو بیشتر از خودم دوست دارن. برعکس من میگم ببین ایدم چقدر جواب داده که من یک کاراکتر جدید ساختم که مردم از اون کاراکتر استقبال میکنن و واسه پیشرفت خودم هم چه بهتر که غیر کاراکتر خودم یه کسای دیگه هم باشن تو چنلن که آدمای دیگه هم دوستشون داشته باشن، چون کنترل بیننده هامون هم بیشتر میشه. الان اگه یه یوتیوبر، حالا یوتیوبر کنه، الان اگه یه شخصی بود که توهین نمیکنم ولی اگه یه شخصی بود که مثلا ایرانی بود، خب ما ایرانی که میدونیم ما اصلا طرفدار شریک نیستیم، این کامنتو میخوند میگه نه این داره شاخ میشه، داره از من میزنه جلو، سری فاصله میگیره. خب بعد هم خودش پس رفت میکرد هم باعث پیشرفت اون نمیشد و این خیلی مهمه و این جایی بود که مثلا من امیدو شناختم و این واقعا دل و قلب بزرگ میخواد. دست در نکنه. بعد زدی بابا شبیه همجنسگرا. میشه کاتش بکنیم دوباره یه بار دیگه بزنیم. بابا بلد نیستی دیگه. آره اینجا خوب شد. اینطوری کن دستتو. اینجوری خفن تره. تو این ستا رو کات بزن. هر ستا رو. بابا چرا تو دست من گنده است؟ خدایش نه نشون بده. نشون. من دست کوب. چیکار می‌کنی با این دست؟ این دست راستم قوی‌تره چپم. یه جورایی. آره این مخصوصا کفش سایده شده قشنگ. این سایدگی که این دقیقاً اینجاست اینا همش کار سنگین. تو دست راستم زحمات کارگریه، کار سنگین. من سختی کشیدم امید. بیننده بعدی آقا مهدی پرسیده که مهران اگه یوتیوبر نمیشد چی میشد و امید تو هم اگه یوتیوبر نمیشدی رفتی سراغ چه شغلی؟ ببین من قبل از یوتیوبم خود 2 تا شرکت داشتم، یکیشون شرکت لابورای دندون سازی رو تمیز می‌کردیم که با افتخارم میگم، بعد رفتم تو کار آمازون، بعد از آمازون اومدم تو کار یوتیوب. به نظرم اگه یوتیوبر نمیشدم شاید میرفتم تو کار دراپ شیپینگ چون که تجربه‌ام به دست آورده بودم، یا اینکه مغازه‌دار میشدم. خب بچه بودی دوست داشتی چی بشی؟ مثلا تو بچه که بودی خب هر بچه مثلا یه بازاردار. آره این چرا؟ چون که دوست داشتی بازاری بشی؟ آره چون که احساس می‌کردم مثلا آزادی داری. اوکی یه درآمد پاسیو داری، صبح هر وقت بخوای میری سر کار و آزادی. اون احساس آزادیه رو دوست داشتم. بعد که اومدم تو کار اینجوری فهمیدم آزاد نیستم ولی تمام تلاشمو می‌کنم. تو چی؟ ببین من بچه که بودم خیلی دوست داشتم خلبان بشم. عشق خلبانی‌ها داشتم. حتی مثلا یادم کاپشن خلبانی می‌پوشیدم. خب الان خلبانم هستی در راست. نه من دوست داشتم مثلا خلبان یه ایرلاین بشم. حالا نمیدونم لوفتانزا یا مثلا امارات و اینا. بچه چرا پریوات جت نه؟ به ذهنت نیومده بود اون موقع؟ بچه میدونستم پرایوت جت چیه. من بچه بودم آقا فکر من بچه نه ما چون که از بچگی داشتیم من با اون میرفتم مدرسه. من بچه که بودم اول خیلی ذوقش داشتم، یادمه مثلا تو سن 8 9 سالگی خلبان بشم. بعد مثلا تو سن مثلا 12 13 سالگی تصمیم گرفته بودم که وکیل بشم. دوست داشتم برم رشته حقوق بخونم و توی آلمان البته. یعنی اونو خیلی دوست داشتم که مثلا من گفتم اوکی من حرف زدنم قویه، من میتونم واسه حق کسی بجنگم
بجنگم، حقشو بگیرم و اینا، از حق دفاع بکنم. بعدش که دیگه دیپلم که گرفتم مثلا تو سن 18 19 سالگی دیگه رفتم اقتصاد خوندم. دوست داشتم مثلا برم تو وال استریت و اینا کار بکنم که رشته‌اش هم خوندم حقیقتش. یعنی من مثلا 23 4 سالگی لیسانسمو گرفتم، بعدش فوق لیسانس گرفتم تو اقتصاد. ولی حقیقتش اون موقع من خب کنار دانشگاه رفتنم شغل آزاد داشتم، ماشین می‌خریدم و می‌فروختم و اینا که یکم آموراتم فقط بچرخه. بعدش مدرکمو که گرفتم من درخواست کاری کردم تو مثلا تمام شرکت‌های بورس گنده، تو شرکت‌های کانسالتینگ، تو بانک و اینا. حقیقتش هیچ کس منو نخواست. من هیچ جواب مثبتی از جای نگرفتم، با اینکه مثلا نمره‌ام خوب بودن، یعنی نمره‌ام فوق‌العاده خوب بودن، مدرکم هم همه اوکی بودن، ولی به هیچ جا دعوت نشدم حقیقتش واسه جاب اینترویو که منو دعوت بکنن. فکر می‌کنی چرا دعوت نشدی؟ ببین حرف مثلا از نزدیک 20 سال پیشه. اون موقع آلمان از آلمان دیگه بود و من فکر میکنم چون که هم مرد بودم هم خارجی بودم، مثلا اون موقع بهترین شانس‌ها رو خود آلمانیا داشتن یا مثلا اروپایی‌ها. بعدش اگه که می‌خواستن خارجی استخدام بکنن بیشتر مثلا یه خانومو ترجیح میدادن. ولی این کامبینیشن که تو یه مرد جوون خارجی باشی و مثلا بخوای تو یه شرکت خیلی معتبر کار بکنی، شانست خیلی پایین بود اون موقع. و دیگه رو ناچاری حقیقت شروع کردم دیگه بیزنس ماشینو بکشم بالا. اگه مثلا منو اون موقع یه بانکی چیزی استخدام کرده بود، من الان سرنوشتم کامل عوض شده بود. الان این امیدی نبودم که الان هستم. خیلی هستن مثلا اگه جای تو بودن کلا دپرس میشدن دیگه ادامه نمیدادن. دیگه نباید گیو اپ بکنیم. یعنی تو زندگی تو الان که اینجایی واسه اینه که اون چند سال پیش که سختی کشیدی اون موقع گیو اپ نکردی. من شاید از 60 70 جای مختلف درخواست کاری کردم، همه رد. اصلا من خودم باورم نمیشد، میگفتم مگه میشه همه رو مثلا هم کلاسی هم همه یه جای قبول میشدن ولی من نه. بعدش حالا فکر کن همون شخصایی که اون موقع منو قبول نکرده بودن، مثلا مدیر بانک یا مدیر بیمه جای، الان جز مشتریام هستن یا مثلا خودشون میان میخوان من مشتری اونا بشم و اینا. یعنی سرنوشت همیشه میتونه تغییر بکنه ولی آدم باید خودش بخواد. بعدش من مثلا نگفتم اوکی روز اول منو جای نخواستن میرم فروشنده فراری میشم. و من با ماشین 1000 یورویی توی گاراژ شروع کردم و دیگه از اونجا خودمو دیگه پله به پله کشوندی بالا. اوایلش رو ناچاری، دیگه بعدش رو هدف. سوال بعدی رو دانیال نوشته و پرسیده که تا حالا شده که توان خرید یه چیزو داشته باشی ولی اعتماد به نفسشو نداشته باشی؟ برای من زیاد پیش اومده. مثلا ماشین خودم تسلا رو خریدم، میتونستم یه AMG هم بخرم با همون قیمت، مثلا E63 AMG هم همون قیمت گیر می اومد، ولی اعتماد به نفسشو نداشتم چون خب خیلی خرجش زیادتره دیگه. مثلا حداقل ماهی 1000 یورو بعد بیشتر هزینه می‌کردم براش و خودمو مثلا تو اون جایگاه ندیدم که الان این خط خرج کنم. واسه من ببین، من خیلی‌ها رو میشناسم که مثلا پیشرفت نمی‌کنن چون که اون همون اعتماد به نفس تصمیم گیری رو ندارن. خب مثلا ایدهشو دارن ولی آخرش دقیقه 90 میترسن یه کاری انجام بدن. خب من کلا اینطوری نیستم، یعنی من تصمیم گیریم خیلی سریع همیشه و یه تصمیمی که دیگه میگیرم دیگه زیر سوال نمیبرم تصمیممو. مثلا خرید ماشین که واقعا دیگه من از هیچ ماشینی نمیترسم بخرم. تو یه دقیقه تصمیم میگیره. واقعا وقتم نترسیدم، تو هر فازی هم که بودم من هیچ وقت نترسیدم یه ماشین بخرم. همیشه خریدم، هر مبلغی که میخواد باشه تا برسیم به ماشینای میلیونی میخرم. خب مثلا همین تازگی ملک میلیونی خریدم تو آلمان به راحتی. خب از زیادم فکرشو نکردم، مثلا در از یکی دو ساعت تصمیمشو گرفتم اوکی میخرم. ولی بعضی چیزایی هستش که خودم سر در نمیارم، یهو خودم هم اعتماد نفسم میره پایین اون لحظه. مثلا ساعت، خب ساعت‌های گرون، کالکشن ساعتی که من دارم در رده مثلا ماشینام نیست. یعنی مثلا ساعت‌های خیلی گرون من یکم میترسم بخرمشون چون چند تا ساعت داری؟ نمیارم. اون سری رفتم تو گاف صندوقش دیدم 9 تا رولکسه. اوکی رولکس بیشتر جزء ساعت‌های کم قیمت حساب میشه. خیلی گرون فقط من یه ساعت دارم، ساعت جیکوبه. ولی مثلا من ساعت‌های RM و اینا رو هیچ وقت نخریدم چون که زیاد سر در نمیارم. مثلا ساعت‌های RM هم مثلا حرف میزنیم مثلا 200,000 تا 300,000 تو همون جیکوب 5 میلیون پولشه. ولی فقط یه دونه اونطوری داره. اوکی. ولی اونو مطمئنی که مثلا مطمئن بود. درت الان گرون شده. نه قیمتش رفته پایین. من هر ماشینی که میخرم خب درست میدونم دارم چه کار میکنم. مثلا تصمیم گیری رو خرید ماشین هر چقدر هم قیمتش باشه درجا تصمیم میگیرم. خب شغلته. ولی همین چون که مثلا من از ساعت زیاد سر در نمیارم، زیاد ساعت باز نیستم، همون مثلا ساعت 500 تایی که خریدم رفت تو پاچم حقیقتش. من الان بخوام بفروشمش فوقش بتونم تو مایه‌های 200 300 تا بفروشمش. یعنی 200 300 هزار یورو روی ساعت ضرر میکنم. ساعت‌های مثلا 50 60 70 هزار تایی هم هنوز اوکی هم میتونم بخرم راحت. ولی یه کسی الان بیاد یه ساعتی من پیشنهاد بکنه، مثلا بهم بگه امید این ساعت 300 هزار تا ارزش داره، تا الان بیا 250 تا پولشو بده، اون موقع خودم یکم جا میزنم. 100%
100%. خب آخه ماشین هم چیزی که باهاش بزرگ شدی میشناسیم. مثلا من الان 5 سال تو کار یوتیوبم، توی کانتنت بهم بری تو 10 ثانیه بگم آره یا نه. متوجه؟ دقیقاً مثل تصمیم گیری تو ماشینه. دیگه آدم باید اون کاریو که بلده انجام بده. یعنی هر کی یه جا همه جا، هر کی همه جا هیچ جا. اگه بخوای دست به هر کاری بزنی از آخر میبازی. یه چیزی که خیلی گرون بوده به فکر زده بخری، حالا مثل جت شخصی، کشتی شخصی. جتو خریدم. ولی اعتماد به نفس رو که هم خریدم و فروختم. نه، یه چیزی که حالا مثلا انجام ندادی. واسه ساعت یکم میترسم ولی هواپیما میرم میخرم و میفروشم. سال بعدی رو پدرام پرسیده، نوشته که امید اگه همین الان بهت زنگ بزنن بگن مهران دستگیری شده به نظر جرمش چی بوده؟ من میگم اگه یه اتفاقی اینطوری بیفته، مثلا مهران اومده آدم قاچاق کرده، ولی نه که پول در بیاری. مثلا یه دوستی یه بار انجام داد، یه دوستی چیزی مثلا اومدی کمکش بکنی از بلغارستانی جای ردش بکنی سوار ماشینت، یه بار انجام دادم. آدم قاچاق کردی؟ نه، یه بار یکی از بچه‌ها پاسپورت نداشت، هیچی نداشت، بعد من از آلمان بردمش سوئد. یعنی از آلمان رفتیم دانمارک، بعد از دانمارک هم بردمش سوئد، بعد دوباره برگردوندمش. سوال آخر من دوست دارم از تو بپرسم، تو الان چند وقت ازدواج کردی؟ بس الان برج، من الان یادم رفت چه ماهه، برج 8 دیگه، نزدیک به 5 ماه. قصد داریم بچه دار بشین؟ من قبلش دوست دارم کل دنیا رو برم بگردم. با این که الان 29 سالمه ولی دوست دارم کل دنیا رو بگردم، مخصوصا با یه کمپر، یه کاروان مثل کاروان نخی. نخی بود نه؟ نه ارسطو. یه کاروان مثل کاروان ارسطو عقاب. آره. دوست دارم کل اروپا و دنیا رو بگردم ولی بعدش آره چرا که نه. بعدش تازه خانومه چی؟ خانم من فکر کنم آره اونها همینجوری هم نظر منه. بعدا من خودم بچم. بچه میخوام چیکاره. اتفاقا بچه اصلا بهتر بچه رو بزرگ میکنه. آره اینم هست. من دوست دارم مثلا با دخترم بریم تو چه میدونم، بریم مثلا تیراندازی کنیم، با پسرم یا دخترم با تیرکمون تیراندازی بریم، کمپ کنیم، قایق سواری. ببین هر دو تاش باشه قبول میکنم، نعمتی که خدا داده. فکر کنم پسر بیشتر بهم بیاد ولی دخترم باشه راش میندازه. ببین اولین کاری که باهاش میکنم میدونی چیه؟ خدا شاهده اگه دروغ بگم، وقتی که بچه هست من با پسرم میریم زنگ خونه رو میزنیم فرار میکنیم. به خدا این کارو میکنم، خیلی حال میده. دوست دارم بزرگ شد یه همچین خاطری از باباش داشته باشه. خیلی دوست دارم، خیلی حال میده، چون خودم هم بابا نداشتم، مثلا دوست دارم اینجوری کنم. مرسی از این همه سوالایی که ازمون پرسیدید و اگر بازم سوال دارید برامون توی کامنت ها بنویسید و توی پارت بعدی به اون سوالام جواب میدیم. مرسی که تا اینجا ویدیو همراه ما بودید. بای.